درود و دوشنبهتون خوش. امروز دو تا کنفرانس مهم قراره برگزار شه. یکی کنفرانس مسعود پزشکیان و دومی کنفرانس اپل. روز اول ساعات ابتداییش با کنفرانس مسعود پزشکیان رئیس جمهور اسلامی ایران برگزار خواهد شد که بعد از 2 ماه تقریبا از انتخاب شدنش حالا تازه میخواد یک کنفرانس مطبوعاتی برگزار بکنه. کنفرانس مطبوعاتی رو روزهای اول اعلام شد برگزار میشه و در لحظات آخر لغو شد. بعد گفتن که با پایان مهلت معرفی کابینه این اتفاق میفته. نیفتاد. گفتن با رأی اعتماد این اتفاق میفته. نیفتاد. گفتن با شروع دولت این اتفاق میفته. نیفتاد و حالا دوشنبه به عنوان این مسئله اعلام شده. عده‌ای تحلیل کرده بودند که در واقع بخشی از فعالیت‌های دولت به خاطر محرم و سفر که در اون بودیم به تعویق افتاده بوده. عده‌ای که میگم یکیشون شاخص‌ترینشون شخصی مثل عبدالرضا داوریه که البته بعد از اینکه این حرف رو زده بود 2 تا نقل از 2 خواننده مهاجر یا تبعیدی ایرانی هم آورد. یکی اینکه از قول معین گفتش که چه سالی بشه امسال به قول معین، و از اون طرف هم انتشار آهنگ بهار از مارتیک رو توسط اون روی شبکه ایکسش صورت گرفته بود به مناسبت ماه ربیع الاول. اما هوتن شکیبا، بازیگر ایرانی که خب مشهورم هست این روزها در شبکه‌های اجتماعی، با تصاویرش میم میسازن و شوخی میکنن و اینها، اومد به یک بیلبوردی که میگه سال سفر آمد و ماه ربیع شد کنایه زده. گفتی که ما خودمون ماه داریم، فروردین، اردیبهشت، خرداد و تقویم داریم و کلمات فارسی داریم. نیازی نیست که درباره ماه ربیع مثلا صحبت کنیم، ماه ربیع الاول و ربیع الدوم و ربیع الثانی و این موضوع باعث انتقادهای زیادی ازش در تایملاین موسوم به تایملاین ارزشی شده. از اون طرف هم در تایملاین اگر بخوایم بررسی کنیم که چه چیزهایی امروز ترند هست، خب ترند اول صادق بیت سیاه، قهرمان تیراندازی نیزه، قهرمان پرتاب نیزه در پارالمپیک، که به خاطر حرکتی که انجام داده، یک پرچم شیعی و از طرف دیگه نشان دادن یک تصویر، یک حرکتی که برای رقیب نشون داده شده که همچین چیزی بوده، مدال المپیکش رو ازش گرفتن و باعث بحث های خیلی زیادی شده. استارلینک همچنان یکی از سوژه های اصلی بحث هاست. اینکه آیا قابل شناسایی نیست، آیا باید استفاده کرد، نباید استفاده کرد، اخبار به طرز مشکوکی در حال ترویج هستش در این زمینه یا نه و اما موضوع جدی جدیدی آنچنان صورت نگرفته بود، به جز اینکه اسکیل وید، یک کانال یوتیوبی تقریبا مشهور در رابطه با همین آموزش یوتیوب و سوشال میدیا و این چیزها، اومده و مقایسه بین اینترنت های مختلفی که در ایران وجود داره انجام داده و به لحاظ سرعت، به لحاظ کیفیت، دسترسی، اینها مقایسه کرد. در نهایت هم به نتیجه که رسیده بود این بود که خب استارلینک قاعدتا سرعتش از همه بیشتره، اما توصیه نمیشه که استفاده کنه کسی، چون اولا که ممکنه دردسر قانونی داشته باشه، غیر قانونیه و به هر حال چیزی نیست که بشه توصیهش کرد. اما بعد از اون امکان در واقع پیر تو پیر شبکه هایی هستن که مستقیم وصل میشن بین سرور و دکل سرور و در واقع مودم هاست که مثلا شرکت زیتل ارائه میده، شرکت رسپینا ارائه میده و اینها خب قیمت زیادی دارن، اما به هر حال مطمئن ترین سرویس هستن در حال حاضر. بعد از اون فیبر نوریه ولی همه جا توزیع نشده و فیبر نوری کیفیت بهتری داره، سرعت بالاتری داره. و بعد از اون در واقع مودم های 5G
هستند و موبایل های 5G که میتونن دریافت کنن، ولی خب فعلا سامسونگ نمیتونه دریافت کنه. تقریبا همه گوشیاش از طرف سامسونگ بسته شده. خب آیفون های جدیدتر که از طرف دولت ایران رجستریشون بسته شده و در نهایت خیلی روش هنوز نمیشه تکیه کرد مگر اینکه از مودم های 5G استفاده کنید و در مرحله بعد از مودم های TD-LTE که ایرانسل مثلا سرویس میده. اینا به ترتیب سرعتشون داره میاد پایین تر. در نهایت VDSL که بد نیست و ADSL که خب کف بازار قرار میگیره به لحاظ سرعت. اگر تجربه درباره اینترنت در ایران که موافق یا مغایر این بحثی که اسکلویت کرده بود و نظریاتی که داده بود امیر عباس عبدالعلی، برام بنویسید توی کامنت ها. خیلی خوشحال میشم که دربارهش با هم صحبت کنیم و به نتیجه خوب برسیم. شاید لازم باشه این جدول رو یک جورهایی بازنویسی کنیم بر اساس کاربری خودمون و ببینیم که کجای کار بهتره، کجای کار ضعیفتره. اما در کوپرتینو در آمریکا قرار معرفی آیفون 16 و محصولات جانبی اپل امشب به وقت ایران ساعت 8:30 برگزار بشه و شروع بشه و به نظر میرسه که توی این مراسم علاوه بر آیفون 16 یک سری محصولات مثل اپل واچ، ساعت‌های سری 10، ایرپادهای جدید و احتمال داره شاید مک مینی M4 هم معرفی بشه. انتظار میره که آیفون 16 در 4 نسخه آیفون 16، 16 پرو، 16 پرو مکس و 16 پلاس معرفی بشه. به احتمال زیاد منتظر تغییرات انقلابی نباید باشیم و نسخه تکمیل یافته از سری های قبلیه. شایعه های هم وجود داره که یک دکمه به اسم کپچر ممکنه اضافه بشه و به گسترش دکمه اکشن به تمام مدل ها بیانجام. مدل های پرو ممکن از نمایشگرهای OLED جدید M14 سامسونگ برخوردار باشند و نمایشگر 6.9 اینچی آیفون 16 پرو مکس هم اون رو ممکنه به بزرگترین آیفونی که تا امروز تولید شده تبدیل کنه. اما ساعت‌های اپل واچ سری 10 و اولترا 3 ممکنه که بیاد. به احتمال زیاد در این مراسم رونمایی میشن. انتظار میره که واچ های جدید، ساعت های جدید هوشمندش تغییرات جزئی نسبت به قبل داشته باشن. مثلا نسخه اولترا 3 هم بدون تغییرات چشمگیری عرضه بشه. اما ایرپاد 4 و ایرپاد مکس 2، ایرپاد 4 قرار احتمالا معرفی بشه که یکی از مقرون به صرفه ترین و دیگری با ویژگی های پیشرفته مانند تراشه جدید H2 باشه. هنوز اطلاعات زیادی درباره ایرپاد مکس 2 در دست نیست. ایرپاد مکس 2 همینیه که من گاهی دور گوشم هست، شما میبینید این نسخه جدید این منظور. ایرپاد اون کوچولوهایی که تو گوش میره. مک مینی M4 هم شاید عرضه بشه با تراشه M4 که هنوز مشخص نیست، اما اگر عرضه بشه احتمالاً کوچکترین نسخه مک مینی تا امروز خواهد بود. من با توجه به اتفاقاتی که امشب خواهد افتاد در برنامه فردا صبح یک خلاصه جمع و جور اتفاقات این کنفرانس رو براتون آماده میکنم و میارم تقدیمتون. تایلند کشوریه که توی ایران به عنوان کشوری میشناسیم که خب روابط جنسی خیلی زیادی هست توش و کارگران جنسی زیادی هستند که یکی از جاذبه های توریستی اونجا هم تبدیل شده. دیگه کم هستند آدم هایی که انواع محلات تایلند رو هم نشنیده باشن گاهی. اما این روزها میثم مطیعی، یک مداح که یک مقداری هم مداح سیاسی خانی هم هست و مثلا یادمونه که یک زمانی اون شعر والله نماند خبر از آل سعودی رو خونده بود در زمانی که تنش‌ها بین ایران و عربستان بالا گرفته بود. این روزها رفته تایلند و این موضوع باعث شوخی‌های خیلی از این اصلاح طلبها با مفهوم تایلند، رابطه جنسی، کنایه‌های اینجوری، نمیدونم مثلا همون داوری اومده بود میگفت مثلا قوت خودتو زیاد کن، مثلا اون که میگه موز بخور، این که فلان و این چیزا، شوخی‌های جنسی اینجوری میکنن باهاش. این سوال رو برای من پیش آورد که مگه جمعیت مسلمانان در تایلند چقدره؟ سرچ کردم دیدم که اسلام در تایلند دین اقلیت محسوب میشه و سال 2006 حدود 4.9%، 5% جمعیت تایلند
مسلمان بوده. آمارها بعداً تا 7% و حتی بیشتر افزایش داشته و نشون میده که جمعیت مسلمانان در تایلند در حال حاضر 7.5 میلیونه و در حال افزایش هم هست که 12% رسیده 2024. تصور عمومی اینه که معمولا توی استانهای پایینی تایلند حضور دارند که مسلمانان در اونجا در اکثریت هستند، اما تحقیقات وزارت خارجه خود تایلند اعلام کرده که تنها 18% از مسلمانان اونجا هستند و در سایر استانها هم پراکنده حضور دارند. اما تاریخچش مسلمانان از قرن نهم میلادی در تایلند ساکن بودند و در دوران مدرن اولیه مسلمانانی از سواحل مختلفی در هند به خدمت در دربار تایلند می‌پرداختند. تایلند به عنوان کشور با تسامح دینی مدارا شناخته میشد و مسلمانان هم در حکومت‌های مختلف پادشاهی سیام فعالیت داشتند. این فرهنگ تسامح باعث تنوع دینی و قومی مسلمانان تایلند شده. جمعیتشون بسیار متنوع و شامل مهاجرانی از چین، پاکستان، کامبوج، بنگلادش، مالزی و اندونزی و مسلمانان بومی تایلند میشه. حدود 2/3 از مسلمانان تایلند مالایی تبار هستند، یعنی مالزی هستند و بیشتر در 3 استان مرزی جنوب ساکنه. به زبانهای مختلفی هم صحبت میکنن و بخشای تاریخی از در واقع این مناطق بخشای تاریخی پادشاهی پاتانی هستند که یک پادشاهی اسلامی مالایی بود و بعدها به سیام زمین شد. مسلمانان چینی و برمه‌ای هم در شمال تایلند و برخی مناطق مرکزی و جنوبی گروه‌هایی از مسلمانان چینی هم ساکنند. اما اسلام در تایلند اغلب با تصوف و سنت‌های اسلامی آسیای جنوبی و جنوب شرقی مثل بنگلادش، هند، پاکستان، اندونزی و مالزی همخوانی داره. مسلمانان تایلند به مراسم مذهبی مثل میلاد پیامبر اسلام یا مولود اهمیت میدن که نمادی از حضور تاریخی اسلام در این کشوره و اماکن مذهبی هم دارن. 3494 تا مسجد اونجا هست که بیشترینشون در استان پاتانی بوده. 99%شون هم به اهل سنت وابسته هستش. بانک‌های اسلامی و مسلمانان فعالیت‌های اسلامی و قضایی حلال و اینها هم خیلی پر رونقه. در اکو ایران یک مصاحبه با موسی قرینژاد صورت گرفته که توی اون آقای قرینژاد به عنوان مترجم آثار هایک میاد و تفاوت میان مفهوم عدالت و عدالت اجتماعی رو بررسی میکنه. به طور خلاصه توی این مصاحبه از قول نویسنده نقل میشه که اون معتقده که عدالت اجتماعی یک سرابه. اون این مفهوم رو نپذیرفته و میگه عدالت اجتماعی در واقعیت هیچ معنا و مفهومی نداره. دلیل اون اینه که عدالت اجتماعی بر پایه توزیع ثروت و نابرابری استواره. اما این دیدگاه صرفاً به وضعیت مطلوبی میپردازه که به اشتباه عدالت نامیده میشه. تفاوت بین عدالت و عدالت اجتماعی دومین فاکتوریه که بررسی میشه که نویسنده بر این باوره که عدالت تنها به رعایت افراد برمیگرده، تنها به رفتار افراد و مربوط به استیفای حق و رفتار عادلانه است. از سوی دیگه عدالت اجتماعی به یک وضعیت کلی در جامعه اشاره داره که توی اون نابرابری وجود داره، اما این نابرابری لزوما ظلم نیست و نباید با عدالت اشتباه گرفته بشه. مورد سوم نقد مفهوم عدالت اجتماعی. هایک معتقده که عدالت اجتماعی نوعی مداخله در بازار و توزیع ثروت که نهایتاً به جامعه آسیب میرسونه. اون استدلال میکنه که تلاش برای برابری اقتصادی از طریق عدالت اجتماعی منجر به کاهش ثروت جامعه میشه و در نهایت نتیجه که به بار میاره برعکس چیزیه که ادعا میکنه. مورد چهارم عدالت به عنوان یک مفهوم حقوقی و نه اخلاقیه. میگه عدالت باید به عنوان یک مسئله حقوقی بررسی بشه، نه اخلاقی. به عنوان مثال اون معتقده که نابرابری هایی که بر اساس تفاوت های طبیعی مانند معلولیت وجود دارند ظلم نیستند و نمیتوان در مورد آنها از عدالت سخن گفت. اما مورد پنجم اینکه اقتصاد بازار و عدالت اجتماعی چیه و چه ارتباطی دارند. هایک به بازار آزاد اقتصادی اعتقاد داره و میگه که هر گونه مداخله در اقتصاد آزاد از جمله اعمال مالیات‌های سنگین برای توزیع مجدد ثروت منجر به اختلال در کارکرد بازار و کاهش انگیزه برای نوآوری و کارآفرینی میشه. اون معتقده که این مداخلات به جای بهبود وضعیت اقتصادی اون رو بدتر میکنه.
اما ضرورت آزادی برای عدالت مورد بعدیه که موسی قنی نژاد هم به نقل هایک داره بهش میپردازه و میگه در واقع او به اهمیت آزادی تاکید میکنه و معتقده که عدالت و آزادی دو روی یک سکند. اون میگه که بدون آزادی نمیشه به عدالت رسید. آزادی به معنای عدم مداخله دولت در بازار و اجازه دادن به بازار برای تنظیم قیمتها و توزیع ثروت. و مورد هفتم، انتقاد از تلاش برای برابری اجباری. اون معتقده که مخالف برابری اجتماعیه و بر این باوره که برابری کامل در جامعه نه ممکنه و نه مطلوب. اون معتقده که تلاش برای ایجاد برابری که به زور صورت بگیره جامعه رو به سمت فقر و کاهش انگیزه ها سوق میده. و آخرین مورد، نقش دولت در کمک به آسیب پذیر هاست. میگه مداخله دولت برای کمک به افراد آسیب پذیر رد شدنی نیست، اما معتقده که این کمک ها باید به شکلی انجام بشه که به عملکرد بازار آسیب نزنه و انگیزه ها را هم از بین نبره. نظر شما چیه؟ برام بنویسید. در آینده بیشتر درباره این مباحث با هم صحبت خواهیم کرد. از عارف که معاون رئیس جمهوره و خیلی امروز تلاش داشت تو صحبت‌هاش درباره این صحبت بکنه که باز منطقی نیست که ما بنزین رو به صورت دلاری بگیریم و 1500 تومان بفروشیم. مورد سوژه و بحث قرار گرفته و از اون طرف هم بهزاد نبوی یک مصاحبه کرده با روزنامه‌های صبح تهران و توی اون عملاً به نوعی در فحوای کلامش اینه که اولویت رفع حصر رو نمیشه خیلی بهش عجله کرد و بهتره به اولویت‌های دیگه‌ای بپردازیم. این باعث انتقاد بعضی از کاربران هوادار میرحسین موسوی به اون شده، مخصوصا که یک آماری هم امروز منتشر شده که توسط وزارت ارشاد هم برگزار شده و نظرسنجی که معتقده که 90 خورده درصد 92% مردم ابراز نارضایتی دارن از وضعیت کنونی، اما اولویت های اونها اولویت های حتی حجاب و آزادی و این چیزها نیست و همش اقتصادی، مسکنه و اینها. یک مروری داشته باشیم روی اینکه آمارش چیه. توی این نظرسنجی که با عنوان موج ملی ارزش‌ها و نگرش‌های ایرانیان از پاسخگویان سوال شده که از اونها پرسیدن به نظر شما در شرایط فعلی مهمترین مسئله کشور چیه؟ پاسخگوها به ترتیب گرانی و تورم رو با 81%، بیکاری با 47%، اعتیاد با 26%، فساد اقتصادی و اداری با 13%، مسئله مسکن با 12%، بعد مسئله حجاب با 11.9%، مسئله ازدواج جوانان با 10.7%، مسئله طلاق با 7%، کم آبی با 5%، رعایت نکردن قانون با 4% رو به عنوان مهمترین اونها ذکر کردند و آزادی بیان و مطبوعات و رسانه ها فقط 4% دغدغه بوده و 2.6% هم آلودگی هوا رو فقط گرد و خاک و ریزگردها رو مهمترین مسئله در این زمینه دونستن. در نهایت اومدن پرسیدن ازشون که کدوم رو قبول دارین. 61% گفتن که وضع موجود رو باید حتما با انجام اصلاحات بهتر کرد. 30% معتقد بودن وضع کشور قابل اصلاح نیست و 8% هم پاسخ دادن که وضع فعلی خوب و قابل دفاع. این آمار رسمی نظرسنجیه که حالا هر گروهی داره واسه خودش هر جوری دوست داره از توش تعبیر میکنه. از مجموع 61.6% پاسخگویان که معتقد بودند که وضع موجود رو باشه با انجام اصلاحات بهتر کرد، 30% هم گفتند که وضع کشور قابل اصلاح نیست. از هر 3 نفر 1 نفر. جمعیت 92% معترضی رو اینها تشکیل دادند که بخش بزرگی از اونها به نظر روزنامه همشهری که اون رو منعکس کرده هنوز امیدوارند. فقط 8% قابل قبول میدونن. نکته قابل توجهش اینه که اکثریت جامعه از وضع موجود رضایتی ندارن. این مسئله خب حالا با شکل مختلفی اعداد دارن جمع میشن با هم و در هر خبرگزاری به نحوه جداگانه‌ای انعکاس پیدا میکنه. یک بخش دیگرش هستش که در واقع مثلا 69% افراد 69.5% افراد گفتند که به میزان زیادی در شرایط فعلی نگران از دست دادن شغلشون هستند.
یعنی 70% مردم مطمئن نیستند از شغلی که دارند فردا هم داشته باشند و 24% چنین احساسی نداشتند. حالا باید صبر کرد که آنالیز این احتمالات میاد، افراد مختلف میشنن تحلیلش میکنن و بعضی ها هم البته خب در اصل ماجرا با توجه به دولتی بودنش تشکیک میکنن و عده‌ای هم خب تایید میکنن به خاطر رسمی بودنش و میان حالا بحث و بررسی میشه. من جمع میکنم تو روزهای آینده برای شما میارمش. اما بریم سراغ یک مناظره که نمیشه گفت ولی اسم مناظره برگزار میشه. تریتا پارسی با ابراهیم متقی داشته و توی کانال آزاد منتشر شده و بعد از اون درباره یک برنامه خیلی پر مخاطب این روزهای یوتیوب باهاتون صحبت میکنه. تریتا پارسی رو معمولا به عنوان رئیس سابق نایاک میشناختند، نهادی که یک لابی مطرحه و حالا رسانه آزاد یک قدم به اون چیزی که منتقدانش میگن نزدیکتر شده، اینکه خودش بخواد نقش تریبون برخی لابی ها رو بازی کنه. به هر حال ادعاست، قابل اثبات هم نیست و همه هم موافق این ادعا نیستیم. اما فهرستی از نکات مطرح شده که اینجا تریتا پارسی به عنوان یک دکتر، دکترادار و ابراهیم متقی هم همینطور به عنوان دو کارشناس اومدن با هم صحبت کردن، مواردش رو فهرست کردم که در خدمت شما عرضه کنم. اولش اینه که وضعیت برجام و مذاکرات مستقیم با آمریکاست. تریتا پارسی برجام رو میگه در قالب فعلی دیگه کارایی نداره، چون شرایط ژئوپلیتیک تغییر کرده و دیگه اتحادی میان 5+1 وجود نداره. به اعتقاد تریتا پارسی، احیای برجام تنها از طریق یک توافق بزرگتر ممکنه که تحریم‌های اولیه آمریکا هم لغو بشه. ابراهیم متقی میگه اون موافقه که شرایط ژئوپلیتیک تغییر کرده، اما به نظرش ایالات متحده همچنان به دنبال حفظ سلطه خودشه و ایران نمیتونه روی تضعیف آمریکا حساب باز کنه، بلکه باید به دنبال رویکردهای متوازن تر باشه. مورد دومی که بحث کردن دربارش نقش نخبگان آمریکایی در سیاست خاورمیانه است. تریتا پارسی میگه نخبگان آمریکایی مخالف خروج کامل از خاورمیانه هستند، چون باور دارند که فقدان حضور آمریکا باعث هرج و مرج میشه. این دیدگاه از سوی مردم آمریکا هم به چالش کشیده میشه که خواهان خروج نظامی از منطقه. حالا متقی میگه اون معتقده که نخبگان آمریکایی همچنان به حفظ سلطه نظامی معتقدند، اما از سوی دیگه پارسی بر این نکته تاکید میکنه که روندی ضد این دیدگاه در میان مردم آمریکا در حال شکل گیریه که سیاست خارجی واشنگتن رو به چالش میکشه. مورد سوم نقش جامعه تجاری آمریکا در برجام. پارسی میگه جامعه تجاری آمریکا به جز بوئینگ از برجام هیچ سودی نبرده و برای حفظ توافق نیاز به مشارکت بیشتر این جامعه است. در یک توافق بزرگتر که تحریم‌های اولیه هم لغو بشه، حمایت جامعه تجاری آمریکا میتونه به تداوم توافق کمک بکنه. متقی اما معتقد در این زمینه اختلاف زیادی نداره، اما اون بیشتر بر چالش‌های موجود در سیاست‌های کلان آمریکا تاکید داره و معتقده که تغییرات بزرگ نیازمند مذاکرات پیچیده‌تر و امتیازهای بزرگتری از سوی ایران خواهد بود. مورد چهارم تغییرات در رویکرد مردم آمریکا نسبت به جنگ و سیاست‌های نظامی. تریتا پارسی مردم آمریکا رو نسبت به گذشته بسیار کمتر حامی سیاست‌های جنگی میدونه. اون به تغییرات عمده در افکار عمومی اشاره میکنه که سیاستمداران آمریکایی مانند اوباما و ترامپ به دلیل مخالفت با جنگ‌ها انتخاب شدند. اما ابراهیم متقی میگه که موافقه که این تغییرات در افکار عمومی در آمریکا وجود داره، اما اون بیشتر روی نیاز به حفظ حضور نظامی آمریکا برای حضور در اونجا و جلوگیری از هرج و مرج تاکید داره و معتقده که این دیدگاه بین نخبگان هم در آمریکا غالبه. و مورد آخر رویکرد ایران در خویشتن‌داری و پاسخدهی به تحولات منطقه است. تریتا پارسی میگه که ایران تاکنون در پاسخدهی به تحولات اخیر در منطقه خویشتن‌داری به خرج داده و این رویکرد میتونه به کاهش تنش‌ها کمک کنه. پارسی معتقده که ایران میتونه از فرصت‌های دیپلماسی بهتر استفاده کنه، اما متقی میگه که برای این نکته اشاره میکنه که باید ایران استراتژی‌های واقع بینانه تری در پیش بگیره، اما به اعتقادش مذاکرات مستقیم با آمریکا
بدون امتیازات بزرگتر از سوی ایران به هیچ نتیجه‌ای نخواهد رسید. اما یک موضوع دیگه، من هفته پیش، چند روز پیش، درباره یک ویدئویی به نام مخلصیم صحبت کردم که محمد عمرانی، بازیگر قدیمی که در کاناداست، این رو راه اندازی کرده و با یک خانمی هم مصاحبه کرده بود که ماجرای خروجش از ایران و خانوادهش و پاکستان و بعد خروجش رسیدنش به کانادا رو توضیح داد. اون ویدیو بالای 100,000 بار دیده شده و خب استقبال خیلی زیاد ازش شده. قسمت دوم این گفتگوهایی که با نام مخلصیم منتشر میشه عرضه شده. مخلصیم محمد عمرانی اگر سرچ کنید میاد در یوتیوب و حالا با یک پسر بچه 19-20 ساله به نام زکریا گفتگو کرده که این زکریا از ایران در 14 سالگی خارج میشه و بعد به کانادا میرسه و اونجا در نهایت با مشکلات زیادی روبرو میشه. مشکلاتی که اونو به پناهندگی میکشونه و بعد مشکلات دیگه‌ای که هست و جدایی از خانواده و روایتی که از همه اینا تعریف میکنه. به نظر میرسه کانال مخلصیم از محمد عمرانی این روزها شروع یک استقبال خیلی زیاد رو در بین مخاطباش شاهده. حالا آخرین خبر امروز مربوط میشه به رامبد جوان. رامبد جوان که با برنامه خندوانه سالها آنتن تلویزیون رو، تقریبا میشه گفت کل شبکه نسیم رو تحت سیطره خودش داشت، حالا خارج از سازمان صدا و سیما اما با مجوز ساترا، نهاد وابسته به صدا و سیما، در پلتفرم ها قراره یک برنامه گسترده و بزرگ رو به نام کارناوال عرضه کنه. اطلاعات زیادی دربارش هنوز منتشر نشده و حتی پلتفرمی که قرار اونو پخش کنه هم هنوز مشخص نیست. در موردهای مشابه مهران مدیری بوده که مثلا سریال هایی رو عرضه کرده که هم در فیلمو و هم در نماوا بوده. حالا این روزها فیلم نت هم که خیلی فعال و فعالتر شده از خیلی های دیگهشون، ممکنه که تو چند تا پلتفرم مشترک پخش بشه یا در روبیکا که روی گوشی های موبایل در دسترسه اون هم مثلا عرضه کنه. یه ذره صبر کنیم، اعلام میشه در پاییز قراره پخش بشه و من حتما به شما اطلاع میدم. ممنون از اینکه برنامه امروز رو دیدید و هر روز همراه من هستید. من هر روز سعی میکنم تا حد اکثر 8 صبح اخبار و اطلاعات و اخبار و رویدادهایی رو که برای شهروند آنلاین ایرانی با دید ایران دوستی لازمه که اطلاع داشته باشه رو برای شما جمع آوری کنم. حد اکثر تا فردا 8 صبح. خدا نگهدار.